رفیق آدم از همون اول نارفیق باشه خیلی بهتر از اینه که رفیق نیمه راه باشه. مشتی رفیق مرهم درده، ولی وای به روزی که خودش بشه دردت. مشتی دلم به رفیقای خوش بود که فکر میکردم پشتمن، ولی چرخش روزگار چرخید و همونا کشتنم. مشتی درد بدیه دلتو خوش کنی به خودیا، ولی تنت پرشه از زخم رفیق. همه میگم مرام یکی نیست بهشون بگه اگه دیدی بیار برام. رفیق ارزشت از یه فاحشه هم کمتر بودا. میدونی چرا؟ اون خودشو فروخت، ولی توی لعنتی منم فروختی. مشتی خراب کردن رفیق جلو جنس مخالف زشته. زیدم زر مفسد که الان بلاکه. آره مشتی رفیق واسه ما همیشه ملاکه. اینو میگم به بعضیایی که رفیق بودن ولی نارو زدن، براشون متاسفم، نه واسه اینکه قید ما رو زدن، واسه خاطر رفاقتی که کردم ولی حرف پشتم زدن، واسه درد و دلایی که کردم نقطه ضعف کردن دست دشمن دادن، ولی دست خوش گرگم کردن. تو رفاقت منو دورم کردن. به سلامتی رفیقم که عشقم آبجی صدا میکرد ولی الان شده آغاش. مشتی تو رفاقت از همه چی گذشتیم، انقدر گذشتیم که حالا شدیم گذشته دیگران. تو رفاقت همه چی گذاشتیم، انقدر گذاشتیم که گذاشتنمون کنار. به سلامتی اونایی که بعد ما رو گفتن، ما خوبشونو گفتیم در حالی که جفتمون دروغ میگفتیم. به سلامتی باغ که خاکش منم، گلش توی، خارشم هرچی نامرده. به سلامتی اونایی که خیانت رفیقو دیدن، هم آخرین برگه رفاقتشونو نچیدن. سلامتی رفیقای دیروز که شدن غریبه های امروز. سلامتی هرچی نامرده که اگه نبودن مردم مشخص نمی شدن. سلامتی اون رفیقی که ما رو فروخت به یه ماده، ما رو تنها گذاشت و رفت وسط یه جاده. آدم باید رفیق داشته باشه واسه گریاش، وگرنه دشمن واسه خندیدن زیاده. به سلامتی رفیقایی که دورمون زدن ولی ما فکر کردیم دارن دورمون میگردن. نامردی رو گفتن نامردی رو از کی یاد گرفتی؟ گفت از رفیقی که دنیامو به پاش ریختم ولی آخر خودم موندم و زخمای پشتم. کلام آخر کلام بزرگان. مشتی ما اگه ظاهرمون به قشنگی خیلی ها نیست، به خودمون خوشحالیم که باطنمون از خیلی ها قشنگتره. صادقانه بد باش اما با دروغ